بسم الله الرحمن الرحیم. پس از دیدن خوبی بد و یا خوبی نیک چی باید کرد؟ ينفث عن يساره ثلاثا ويستعيذ بالله من الشيطان ومن شر ما رأى ثلاث مرات ولا يحدث بها أحدا ويتحول عن جنبه الذي كان عليه ويقوم يصلي إن أراد ذلك. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که خواب نیک از طرف الله تعالی است و خوابهای پریشان از طرف شیطان است. بنابراین وقتی که خواب خوب میبیند فقط برای کسی آن را تعریف کند که او را دوست دارد. حدیث با روایت امام بخاری و مسلم آمده است. اما وقتی که انسان خواب بد میبیند، در حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند ينفث عن يساره ثلاثا. حدیث با روایت امام مسلم آمده است که سه بار به طرف چپ به خود تف کند، تف باشد با آب دهان. و اینچنین پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند سه بار از شیطان و از شر آنچه که دیده است به الله پناه ببرد. حدیث با روایت امام مسلم آمده است. و اینچنین فرمودن در مورد آن به کسی صحبت نکند. و همچنین می فرمایند به پهلوی دیگر بخوابد. و همچنین می فرمایند حدیث با روایت امام مسلم آمده است پهلوی خود را دیگر کند، به دیگر طرف گشته خواب بکند. و همچنین در صحیح مسلم آمد است که فرمودن اگر خواست برخیزد و نماز بخواند. و رسول الله صلی الله علیه و سلم برای علاج این نوع خواب ها چنین بیان فرمودن: یکم سه بار دمیدن و یا توف کردن، دوم پناه جستن به الله تعالی از شر شیطان با گفتن اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، سوم تغییر حالت خود از چگونگیه که او خوابیده بود به طرف دیگر، حالت چهارم آن را به دیگران نگفتن چنانه که خواب دیده بود، چرا که این دلیل بر ترس و باور نمودن آن است، پنجم از جای خود برخیزد پس طهارت بکند و به نماز ایستد برای آن که شیطان با ذکر الله خود را پنهان میکند و از او میگریزد. فایده های حدیث: فایده اول، خواب های نیک برای انسان حادثه های نیک است. فایده دوم، نباید خواب را جز برای انسان دانشمند و یا کسی که او را دوست دارد نگوید. فایده سوم، نباید به رعایه قانون های شریعتی خودسرانه و به دانش به تعبیر خواب بپردازد. چهارم، پناه جستن به الله سبحانه و تعالی در همه حالت ها. پنجم، بیان کردن خواب دروغ گناه است و این بزرگترین گناه حساب می شود. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.